خب به ادامه درس بیشتر حالت ساختمان مرکبات مغلق گپ میزنیم. بر اساس تئوری کوردینیشن ورنر موقعیت مرکزی را معمولا در مرکبات کمپلکس ایون با چارج مثبت عکس میدن. این ایون چارجدار مثبت به نام ایون کمپلکس ساز یا کمپلکس فارمر و یا هم بعضی اوقات ایون فلز مرکزی میگن. این ایون فلز مرکزی توسط لیگند ها احاطه میشه. لیگند ها ایون های چارجدار منفی و هم مولکول های خنثی هستند که در مجاورت نزدیک به همراه ایون کمپلکسات وجود قرار دارند. همونطور که شما در اینجا میبینید لیگند و کمپلکسات، هر دو لیگند و کمپلکسات یکجا به نام کره کوردیناتی داخلی یا اینر کوردینیشن اسفیر یاد میکنند. کره کوردیناتی داخلی یا اینر کوردینیشن اسفیر، لیگند یکجا به همراه ایون کمپلکسات. بعضی از کمپلکس ها بر علاوه کره کوردیناتی داخلی دارای یک کره کوردیناتی خارجی هم میباشند یا اوتر کوردینیشن اسفیر. مثلا در این مورد شما میبینید پتاسیم در خارج از کره قرار داره و مخاطب به نام کره کوردیناتی خارجی یاد میکنه. کره کوردیناتی داخلی را توسط یک قوس براکت میگن، توسط این نشان میدن به این مفهوم که رابطه بین لیگند و ایون فلز مرکزی و یا به صورت عموم کره کوردیناتی داخلی در این ارتباطشان به شکل نان ایونیک است و یا غیر ایونی. به اون خاطر شما پیشتر دیدین که همین کمپلکس وقتی که تفکیک شد آهن از سیاناید جدا نشد. چرا؟ به خاطر اینکه رابطه ایونی نیست که یونان در محلول جدا شد، غیر ایونی است. به مو دلیل جدا نشدن باقی مون و یک ایون کمپلکس ساخت. ولی برعکس کره کوردیناتی خارجی ارتباطش به همراه کره کوردینات داخلی و یا به شکل مشخص به همراه ایون فلز مرکزی، این رابطه ایوجینیک است و یا ایونی است. به مو خاطر وقتی که داخل آب شد پتاسیم مکمل جدا شد از این کمپلکس، چون رابطهشون چی بود؟ ایونی بود. ولی رابطه کره کوردینات داخلی و یا رابطه لیگند و ایون کمپلکسات یک رابطه غیر ایونی است، به این خاطر جدا نمیشه. مسئله دو مسئله چارج کمپلکس ها است که شما همونطور بیشتر در اول گفتیم که کمپلکس ها نمک های مضاعف و یا مرکبات ترکیب عالی هستند و همونطور که شما می‌بینید نمک ها لحاظ چارج برقی خنثی هستند. پس در اینجا باید این مرکب لحاظ چارج برقی چی باشه؟ خنثی باشه. اگر شما محاسبه کنید می‌بینید که اینجا پتاسیم دارین 4 دانه، پتاسیم چارج مثبت داره، 4 دانش 4 مثبت میشه. آهن دارین که چارجش 2 مثبت است یا نمبر اکسیدیشنش، و گروپ سیاناید دارین که چارج منفی 1 داره و 6 دانش 6 منفی. پس 6 منفی سیاناید، 2 مثبت آهن میمونه 4 منفی. 4 منفی این قسمت چارج کره کوردینات داخلی شد و 4 مثبت امیده پیشتر داشتیم. پس 4 مثبت 4 منفی هم صفر میشه. پس مرکب لحاظ برقی خنثی شد. و می ترتیب اگه شما مثال دیگر در نظر بگیرید، سدیم هکسانیترات کوبالت، این مرکب می‌بینید که 6 تا گروپ نایترات داره. این گروپ چارج منفی 1 داره، پس 6 منفی. و ایون فلز مرکزی دیگه کوبالت است که چارج 3 مثبت داره. پس 6 منفی شد، 3 مثبتی شد، چارج مجموعی 3 منفی. و کره کوردینات داخلی خارجی را می‌بینید که چارج سدیم مثبت 1 است، 3 دانه سدیم و 3 مثبت. پس 3 مثبت کره کوردینات خارجی، 3 منفی کره کوردینات داخلی که وقتی جمع کنید صفر میشه. یعنی بسیار به سادگی میتونید شما چارج کمپلکس ها رو محاسبه کنید و ببینید که در لحاظ چارج یک کمپلکس خنثی و یک کمپلکس چارج دار. مسئله مهم دیگه نمبر کوردینیشن یا کوردینیشن نمبر است. نمبر کوردینیشن به همون تعداد عمومی لیگند هایی که به همراه ایون فلز مرکزی در ارتباط گفته میشه. یعنی به همون تعداد و به همون نمبر لیگند هایی به همراه ایون فلز مرکزی در ارتباط است، این کوردینیشن نمبر اتم یا ایون فلز مرکزی میگن. مثلا در اینجا کوبالت کوردینیشن نمبر 6 است. چرا؟ به خاطر اینکه توسط 6 تا لیگند که نایترات است احاطه شده. بعضی اوقات میتونه که کوردینیشن نمبر یعنی تعداد کم از لیگند ها نسبت به کوردینیشن نمبر احاطه کنه اتم فلز مرکزی یا ایون فلز مرکزی. مثلا اگر در این مثال شما در نظر بگیرید کوبالت گفتیم کوردینیشن نمبر 6 است. ولی میشه کوبالت توسط 4 دانه نایترات احاطه شد. توسط 4 دانه نایترات. در اون صورت این کمپلکس به نام کمپلکس غیر مشبوع یاد میکنه. چرا؟ به خاطر اینکه مشبوع نشده، به همون تعداد کوردینیشن نمبر ضرورت بود، ما به همون تعداد لیگند نداریم. به خود این کمپلکس غیر مشبوع میگیم. خب حالا لیگند ها میتونن که در یک کمپلکس و یک موقعیت ایون
فلز مرکزی رو بگیرن و یا چندین موقعیت. مثل شما در اینجا میبینید گفتیم کوبار نمبر کوردینیشن 6 است، پس 6 دانه نایتریت آمده احاطه کرده شده. این مونه هر نایتریت فقط یک موقعیت اشغال کرده در کوبار، یعنی به مخاطر 6 دانشی وجود داره. ولی ما لیگند های هم داریم که میتونه بیشتر از یک موقعیت اخذ کنه در یک ایون فلز مرکزی، یعنی 2 موقعیت بگیره، 3 موقعیت بگیره. که لیگند ها را باید به نام لیگند های بایدنتیت، ترایدنتیت یا تترادنتیت به این شکل پولیدنتیت یاد میکنن. لیگند های یک 2 دندانه‌ای، 3 دندانه‌ای، 4 دندانه‌ای و به این شکل چندین دندانه‌ای. چرا؟ به خاطر که میتونن بیشتر از یک موقعیت در یک ایون فلز مرکزی اخذ کنن، به خاطر بایدنتیت و ترایدنتیت گفته میشه. خب موضوع دیگه راجع به روابط است که در مرکبات کامپلکس وجود داره. پیشتر کم اشاره کردیم راجع به این روابط که رابطه کوردینات داخلی و خارجی رو گفتیم که غیر ایونی است. بحث راجع به این اصلا وجود نداره، چرا رابطه ایونی است، یعنی ایونوژنیک است. به مو دلیل مکمل تفکیک میشه، جدا میشه از پول کوردینات داخلی. ولی این رابطه رو میخوایم سرش بحث کنیم. شما همونطور که شما اینجا ببینید رابطه به شکل اشتراکی است و شما در رابطه اشتراکی میفهمید ما یک نوع از رابطه را داریم که هر دو الکترون از طرف یک اتم تهیه میشه. که رابطه را باید به نام رابطه کوآردینیت کوولانت یاد میکنن و یا هم رابطه داتیو که معمولا در مرکبات کامپلکس این رابطه داتیو و یا رابطه کوآردینیت کوولانت است. یعنی هر دو الکترون از طرف لیگند تهیه میشه به ایون فلز مرکزی. چون ایون فلز مرکزی رو شما اگه پیشتر یادتان باشه گفتیم که یک ایون با چارج مثبت است. وقتی ایون چارج مثبت داشت به این مدل خلای الکترونی داره دیگه، نمیتونه که الکترون تهیه کنه. به مدل در دو الکترون از طرف لیگند تهیه میشه. خب اگر بخوایم چند مثال از لیگند های خنثی و انیونی و لیگند های چندین دندانه‌ای رو ببینیم. لیگند های خنثی مثلا آب، امونیا یا امین ها با گروه های وظیفه‌ای متفاوت. لیگند های انیونی که تعدادشون بسیار زیاد است، مثلا هالوژن ها، فلوراید، بروماید، تیوسیانید، سیانید، هیدروکساید، گروپ کاربوکسیل و به ترتیب سلفاید. تمام اینا لیگند های انیونیک هستند. و یا هم یک تعداد از لیگند های بایدنتیت و ترایدنتیت و تترادنتیت و حتی هگزادنتیت، لیگند هایی که میتونن بیشتر از یک موقعیت در ایون فلز مرکزی احاطه کنن یا اشغال کنن. مثلا بایدنتیت 2 موقعیت اخذ میکنن، چون میبینید 2 دانه اتم نایتروژن اینجا وجود داره. پس هر دوی ازی میتونن در 2 موقعیت نصب شه و بخاطر بایدنتیت میگن به ترتیب مثال ایده. خب مسئله دیگه ایزومری مرکبات مغلق است. شما همونطور که میفهمین ایزومر و یا پدیده ایزومریزم در کیمیا بسیار اهمیت داره. به مخاطر در مورد مرکبات مغلق ما انواع مختلف ایزومری ها را داریم. تعریف ایزومر شما از مکتب هم میفهمین، در صنف اول 2 در تحلیل هم کیمیای تحلیلی هم شما خواندین که ایزومری به مرکبات گفتن میشه که ساختمان جمعیشان یکسان ولی خواص فیزیکی و کیمیاییشان از هم متفاوت باشه و یا ساختمان مشترکشان از هم دیگه تفاوت داشته باشه. همونطور که شما در کیمیای عضوی انواع مختلف ایزومرها را دارید دیدین، در کیمیای غیر عضوی بخصوص مرکبات کوآردینیشن انواع بسیار خوب و مشخص از ایزومرها وجود داره که راجع به بعضی از انواع ایزومرها بحث میکنیم. میبینیم که مرکبات کوآردینیشن ایزومرهایشان به چه شکل است. خب نوع اول از ایزومری مرکبات کوآردینیشن ایزومری ایونایزیشن است. ایزومری ایونایزیشن وقتی به وجود میاد که فرمول نظری یا فرمول جمعی یکسان باشه ولی وقتی داخل محلول شود ایون های متفاوت تشکیل کنه. مثلا اگر شما این مثال در نظر بگیرید، چون از نامشون پیداست که ایزومری ایونایزیشن است، یعنی وقتی که ایونایز میشه و یا تفکیک میشه در محلول ایونایزیشنش متفاوت باشه. و ایونایزیشن چه وقت متفاوت میشه؟ وقتی که ایون های متفاوت تشکیل کنه. شما در اینجا ببینید که هر دو فرمول از نگاه نظری یا فرمول جمعی یکسان است. کوبالت است 5 نامینو اینجا داریم، 5 نامینو اینجا داریم، نایتریت اینجا داریم، نایتریت اینجا داریم و داخل سلفیت اینجا داریم، اینجا هم سلفیت. ولی وقتی شما این مرکب داخل محلول کنین، همونطور که پیشتر گفتیم دیگه، کره خارجی در اینجا ببینید سلفیت.
این تفکیک میشه به یعنی ایون کمپلکس و ایون سلفیت. ولی اگر این مرکب داخل آب بسازیم یعنی ایونیز شود، این تفکیک میشه به این ایون کمپلکس و ایون نایتراید. و این دلیل ایزومری رو به نام ایزومری ایونیزیشن نمی‌نامیم. چرا؟ به خاطر که ایونیزیشن جان متفاوت است، ایون های متفاوت در محلول. نوع دوم ایزومری کوآردینیشن است. ایزومری کوآردینیشن هم مثل ایزومری ایونیزیشن فرمول جمعی یکسان است، ولی کوآردینیشنشان همراه گروپ ها متفاوت است. کوآردینیشن ایون فلز مرکزی به همراه گروپ ها متفاوت است. به چه مفهوم؟ به این مفهوم که در ایزومری کوآردینیشن ایون فلز مرکزی در هم دو مرکبی که فرمول جمعی یکسان داره با گروپ های متفاوت کوآردینیت شده. مثلا اگه مثلا ببینید خوبتر میفهمید. ببینید در اینجا فرمولای جمعی را اگه باز هم مقایسه کنید، ببینید کوبالت یک دونه داریم، اینجا کوبالت یک دونه 6 تا امونیا اینجا داریم، اینجا 6 تا امونیا. کروم یک دونه اینجا داریم، اینجا کروم و 6 تا ایون سیاناید اینجا داریم، 6 تا ایون سیاناید هم اینجا. ولی وقتی شما به کوآردینیشن از اینا متوجه شوید، یعنی کوآردینیشن ایون فلز مرکزی همراه لیگند، می‌بینید که در اینجا کوبالت همراه امونیا کوآردینیت است. می‌بینید؟ ولی در اینجا کوبالت همراه سیاناید کوآردینیت شده. و به ترتیب برعکس کروم در اینجا همراه سیاناید کوآردینیت است، ولی در اینجا همراه امونیا کوآردینیت شده. به این مفهوم که کوآردینیشن همراه لیگند های متفاوت صورت گرفته، ولی فرمول جمعی هر دوش یکسان است و همونطور که در تعریف ایزومری گفتیم فرمول جمعی یکسان ولی فرمول مشرع و همچنین خواص فیزیکی و کیمیایی در محلول متفاوت خواهد بود در صورت ایزومری. ایزومری دیگر در مرکبات کوآردینیشن یا مرکبات مغلق ایزومری پلیمیرایزیشن است. البته که از نامش پیدا است شما پلیمیرایزیشن هم می‌فهمید که یک مرکب به یک ضریب خاص وقتی تعدادش زیاد میشه او رو میگن پلیمیرایز شده. یعنی اگر ضرب 2 شود بالاخره ضرب 3 ضرب 4 و بالاخره ضرب n این رو میگن که پلیمیرایز شد، یعنی تعدادش زیاد شد. و ایزومری پلیمیرایز هم عین چیز است. ایزومری پلیمیرایز به مرکبات گفته میشه که مواد تعامل کنندشون دارای یک مطرح مشخص باشه. به چی مفهوم؟ مثلا شما این مثال در نظر بگیرید. در اینجا می‌بینید پلاتین داریم، امونیا داریم، کلورید داریم. عین چیز، یعنی عین اجزا در اینجا وجود داره، پلاتین، امونیا و کلورید. ولی اگه شما دقت کنید می‌بینید که به یک مضرب 2 این فرمول ما تغییر شکل کرده در این صورت. پلاتین در اینجا یک دانه داریم، در اینجا می‌بینید 2 دانه پلاتین داریم. امونیا رو می‌بینید 2 دانه داریم، در اینجا می‌بینید 4 دانه امونیا داریم. و می‌تونید کلورید رو می‌بینید 2 دانه داریم، در اینجا 4 دانه. یعنی فقط تفاوتی که در بین دو فرمول وجود داره به یک مضرب مشخصی که 2 از تعداد زیاد شده. مثل که شما اتلین نداشته باشید، ضرب 2 کنید یا ضرب 4 کنید یا ضرب بالاخره n کنید، پلیمیرایز شده میره، تعدادش زیاد شده میره. اصل مرکب همون اتلین است ولی ما شکل پلیمیرایز شده داریم. در اینجا عین مثلا اصل مرکب همین دایکلور و همین پلاتینیت است که مرکب کمپلکس است، ولی این شکل پلیمیرایز شده است که یک ایزومری شده میتونه باشه. خب ایزومری دیگه ایزومری هیدریت است. ایزومری هیدریت همونطور که از شروع کیمیای تحلیل گفتیم هر جایی شما هیدریت دیدید می‌فهمید که موضوع سر آب است. و در اینجا عین مسئله است. ایزومری هیدریت مربوط به گروپ آب در مرکب کمپلکس است که کوآردینیشن مولکول آب به همراه فلز مرکزی است که به اشکال مختلف کوآردینیت میشه و به ترتیب و به خاطر ایزومری های مختلف میشه. مثلا اگه شما در این مرکب کمپلکس کروم ببینید یک اتم کروم در اینجا وجود داره، یک اتم کروم در اینجا، 6 مولکول آب در اینجا هم 6 مولکول آب، 5 مولکول اینجا 6 و 3 دانه ایون کلوراید در اینجا وجود داره، در اینجا 3 دانه ایون کلوراید ما داره. ولی این مرکب با این مرکب تفاوت داره، هم به لحاظ فیزیکی هم به لحاظ کیمیایی. به لحاظ فیزیکی حتی رنگش رو ببینید اینا رنگ‌های متفاوت دارن. مثلا رنگ از سبز است، رنگ از این مرکب بنفش است. چرا؟ به خاطر از اینکه ساختمان جمعی یکسان است درست، ولی ساختمان مشرعشان از هم متفاوت است و ایزومری یکدیگر هستند. ببینید اینجا کروم به همراه 6 مولکول آب کوآردینیت است، ولی در اینجا کروم به همراه 5 مولکول آب کوآردینیت شده، یک مولکول آب در کره خارجی رفته. و به خاطر یک تغییر در ساختمان به وجود آمد و سبب میشه که تغییر خواص فیزیکی و کیمیایی به وجود بیاد و به دلیل این مرکب ایزومری یکدیگر میگن. خب
ایزومری نوع دیگه که در مرکبات کوردینیشن معمول است ایزومری ساختمانی یا نمکیه. ایزومری ساختمانی یا نمکی هم مربوط به کوردینیشن است که شما همراه ایزومری کوردینیشن اشتباه نگیرید. در ایزومری کوردینیشن گفتیم که همراه گروپ های متفاوت کوردینیت میشه این فلز مرکبی. مثل که شما دیدید همراه امونیا کوردینیت بود، اینجا همراه سیاناید. کوبالت اینجا همراه امونیا کوردینیت است، اینجا همراه سیاناید. ولی در صورت ایزومری ساختمانی یا نمکی به همراه عین گروپ کوردینیت میشه ولی در موقعیت های مختلف. مثال ببینید خوبتر میفهمید. مثلا در اینجا ایون فلز مرکزی یا متال میبینید که به همراه نایترو، گروپ نایترو که NO2 است، در هر دو صورت همراه گروپ نایترو در ارتباط است. اینجا NO2 اینجا NO2. ولی اینجا میبینید که ایون فلز مرکزی به همراه نایتروژن نایترو در ارتباط است. به همون خاطر ایرا نیترو میگن. امی گروپ نیترو یا نایترو میگن که یک شکل از ایزومری است. شکل دیگه از ایزومری نیتریتو است یا نایتریتو. در اینجا در صورتی که اتم یا ایون فلز مرکزی به همراه اکسیژن کوردینیت شود، در اون صورت ایره باید نایتریتو میگن. یعنی ایزومری ساختمانی یا نمکی کوردینیشن در عین گروپ صورت میگیره ولی در موقعیت های مختلف. ببینید در اینجا به همراه نایتروژن، در اینجا به همراه اکسیژن. خب ایزومری دیگه که در مرکبات کوردینیشن معمول است ایزومری فضایی یا ایزومری یا استریو ایزومریزم است. ایزومری فضایی را شما حتما از کیمیایی رو میفهمید که ایزومری فضایی دو مرکب که فرمول مولکولیشان یکسان است ولی موقعیت اتم هایشان در فضا از هم دیگر متفاوت نمیشه. این ایزومری فضایی به خاطر ایزومری فضایی میگن. مثلا شما اگر این مرکبات در بگیرید ساختمان استوی پلانر است که ساختمان فضایی است. این ایون فلز مرکزی یا متال میبینید اگر عین اتم ها به یک طرف مولکول وجود داشته باشه ایزومری سیس میگن یا ایزومری غیر متناظر. حتما شما ایزومری برای مثلا اشاره کردیم. و نوع دوم از ایزومری ترانس است که باز ایزومری متناظر میگن. میبینید که عین گروپ ها یا عین اتم ها مقابل هم دیگه قرار گرفتن. به این ترتیب این گروپ ها ایزومری سیس پهلوی هم دیگه قرار میگیره، ایزومری ترانس مقابل هم دیگه. این یک شکل از ایزومری فضایی است. مثالش اگر بخواین ببینید در کتابتون مراجعه کنید، مثالایی از کامپلکس ها هست که ایزومری سیس و ترانس تشکیل میده با نمبر کوردینیشن مختلف. نوع دیگه از ایزومری که نوع آخری از ایزومری ها هست در مرکبات کامپلکس ایزومری نوری است. معمولا مولکولایی که غیر متناظر هستن، ما شما گفتیم دو شکل ایزومری فضایی رو داریم، یکی سیس است که غیر متناظر است، دیگه ترانس است که متناظر است. شکل غیر متناظر از این مولکول ها یکی از خواصش انعکاس کردن نور پولارایز شده می باشه. یعنی مرکباتی که غیر متناظر هستن نور پولارایز شده را انعکاس میدن به سمت چپ یا به سمت راست. این مولکول ها را مولکول هایی میگن که فعال نوری هستند و شکل ایزومری از اینا به دو شکل دکسترو و لیوو دیده میشه. در این مفهوم که در صورتی که همین مولکول نور را به سمت راست منعکس بسازه این دکسترو میگن و در صورتی که نور را به سمت چپ منعکس بسازه این لیوو میگن. از کجا میفهمید باشه به سمت راست منعکس شد یا چپ؟ شما اینجا میبینید که این مرکب یک مرکب غیر متناظر است چون در مقابل کلورین دوباره کلورین قرار نگرفته، امونیا قرار داره. اما تو پیشتر ما شما اینجا گفتیم که سیس میبینید در مقابل AB قرار داره ولی ترانس که باشه در مقابل BP قرار داره، در مقابل AA چون متناظر است. در اینجا میبینید که کلورین و امونیایی که دو گروپ متفاوت است به سمت راست مولکول قرار دارن و این معنی که نور به سمت راست منعکس می‌شود. به اون خاطر ایزومری دکسترو میگن. و برعکس در صورت دومش وقتی که یک آینه را قرار بدیم در مقابلش قرار میگیره شکلی که ایزومری نوری از این مرکب است و این رو من لیوو یاد میدن. چرا؟ به خاطر که همین دو گروپ متفاوت به سمت چپ مولکول قرار گرفته، به اون خاطر لیوو میگنش چون نور به سمت چپ منعکس میشه.